درود به شما براندازهای عزیز. در روز مراسم تشییع جسد رئیسی بود که این عکس از دختر قاسم سلیمانی منتشر شد. اون روزا خیلی ها این قارچ قاسم سلیمانی رو با ارک ها در سگانه ارباب حلقه ها مقایسه کردن و گفتن خیلی راحت میتونه بدون گریم به عنوان یکی از سربازان لشکر ارک ها نقش بازی کنه. اما امروز عکسی از مادر قاسم سلیمانی منتشر شده که نشون میده رئیس شخصیت لشکر ارکا رو از روی چهره همین زن طراحی کردن. خاله نرگس هم که در صدا و سیما شستشوی مغزی کودکان رو آغاز کرده. خاله نرگسی که گفته میشه آمنه سادات ذبیح‌پور یه مدت پیشش دوره گذرونده تا بتونه فشار سفرهای شیطون بلا رو تحمل کنه، در یه حرکت رونالدینیویی جلوی رئیسی زانو زده ولی برای خامنه ای پاچه خاری کرده. آخرش هم تا گفته شهید جمهورم بهت می صدا قطع شده. اگر توهین شنید سکوت کرد، اگر تحقیرش کردن سکوت کرد، اگر تهمتی زدن سکوت کرد. میدونی جواب همه مخالفان، منتقدان، هر کسی هر چیزی به ناحقم گفت سکوت بود. یه روزی از روزای خدا، خدا و امام رضا، آخه خادم امام رضا بود، خود امام رضا اومد و ازش دفاع کرد، گفت تو کارتو به خوبی انجام دادی، گفت تو میخوام تاییدت کنم، بعدش هم دستتو بگیرم که نامدارت کنم، میخوام بهت یه عزتی بدم که هیچ کس فراموشش نشه، هم نام تو هم کارایی که برای ما انجام دادی و در راه رضای ما. سید ابراهیم فیسی، شهید جمهورم، بهت. حالا که فتاح رسما اعلام کرده که وارد انتخابات ریاست جمهوری میشه، یه ویدیوی خیلی کوتاه به سرعت در فضای مجازی وایرال شده و همه دارن در موردش حرف میزنن. توسعه درشون 30 سال طول میکشه. کل فراینده، یعنی کشور از این رو بیشتر که من که مسئول همه اون نیستم به شما جواب بدم. عرض کردم من مسئول بنیادم 7 ماه اومدم. ولی کار بزرگی صورت گرفته و شما هم نباید زیر سوال ببرید، خاطرتون باشه. نباید. این خوب نیست. نه. این سوالاتیه که به هر حال در ذهن وجود داره. نه، تو ذهن شما نباشه، اونا میتونن بپرسن. چرا تو ذهن من نباشه؟ چرا شما باید باشه؟ من نماینده مردمم دیگه. چی گفته شما نماینده مردمی؟ چی گفته؟ شما نماینده مردم نیستی. نماینده کیم؟ شما صدا و سیما گذاشته از من سوال بپرسید. خب بپرسید. شما نماینده مردم نیستید. اگه باشه منم نماینده مردمم. خب دیگه با هم بریم حرف بزنیم دیگه. بفهمید. خب یه ذره تنفس کنی، فکر کنم عصبانیید از من. شما اینجوری شروع میکنی. شب ولادت، شب چیز، ما رو زیر سوال ببرید شما؟ برای من یعنی منو خواستید شما؟ اصلا همین مصاحبه میکنید، سوال کنید. مصاحبه برای زیر سوال بردن. امروز از لاریجانی پرسیده شده که آیا در انتخابات شرکت میکنه یا خیر. لاریجانی هم این جواب رو داده. دکتر انتخابات ثبت نام میکنی؟ ببینیم. چیکار کنیم؟ شما چی میگید؟ وزیر ارشاد ابراهیم رئیسی هم بالاخره در تمام عمرش یه دونه حرف راست زده. در یکی از پاسخهایی که جمع‌بندی شده بود، 94% مردم ایران خودشون رو سوگوار این اتفاق دونسته بودن. قالیباف یا بهتر بگم دزد سرگردنه جمهوری اسلامی هم فعالیت‌های انتخاباتیشو با یه وعده عجیب و غریب آغاز کرده. وعده‌ای که احتمالاً وعده همه کاندیدا خواهد بود ولی هرگز عملی نخواهد شد. خودروی خارجی باید تحت هر شرایطی وارد بشه تا خودروسازای داخلی بالاخره به خواست مردم احترام بگذارند. واردات خودرو بر اساس قانون تصویب شده و شکستن کامل انحصاره. البته انتخابات این دوره هرگز اون تراوت و هیجان لازم رو نخواهد داشت، چرا که دکتر محسن رضایی، یکی از نخبگان اقتصاد جهان، این بار تصمیم گرفته تا در انتخابات شرکت نکنه و این موضوع رو به صورت رسمی اعلام کرده. با کنار رفتن دکتر محسن رضایی میتونیم بگیم که فضا برای پیروزی انتخابات برای احمدی نژاد و سایر نامزدها باز شد. اما احمدی نژاد هنوز رسما وارد انتخابات نشده، درگیری با نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی را آغاز کرده. احمدی نژاد بارها از باندی که خودش اسم اونها رو گذاشته باند فاسد امنیتی شکایت کرده بود و حتی مدعی شده بود که این باند به دنبال حذف فیزیکی خالق مسکنهای مهره. احمدی نژاد در کانال تلگرامی مخصوص خودش نوشت: مردم عزیز ایران به هوش باشن،
زیرا باند فاسد امنیتی برای تخریب وجهه دکتر احمدی نژاد خادم ملت ایران با تعصیب روش‌های ناجوانمردانه و ایجاد اکانت‌های جعلی به نام دکتر احمدی نژاد افراد و شخصیت‌های محترم را هدف توهین و تهمت‌های ناروا قرار می‌دهد. بی تردید رشد آگاهی و هوشیاری مردم عزیز ایران این تلاش خباثت آمیز را بی اثر خواهد کرد. ولی اگر از حق نگذریم، احمدی نژاد استاد نمایش‌های انتخاباتیه. محمود که ظاهراً این بار بد جوری برای ریاست جمهوری خیز برداشته، از یکی خواسته تا مثلا توی جمع دستشو ببوسه. من که باور نمی کنم یه عده از استان مرکزی بلند شده باشن و به صورت خودجوش رفته باشن تهران تا به احمدی نژاد التماس کنن که در انتخابات شرکت کنه. احمدی نژاد هم به این بهونه سخنرانی تبلیغاتی کرده باشه و ویدیوش هم همه جا پخش کرده باشه. شما باور میکنید؟ دوستان از عراق تشریف آوردن. اومدن از شما درخواست داشته باشن که توی انتخابات با توجه به اینکه شرایط کشور واقعا حساسه. یعنی مشکلات زیاد شده. مشکلاتی که فقط به دست شما حل میشه. از شما درخواست دارن که توی انتخابات شرکت کنید. خب بسم الله الرحمن الرحیم، خیلی خوش آمدید، بزرگواری کردید. در هر شرایطی، در هر موقعیتی، اگر از من کاری برای خدمت به مردم، خدمت به کشور برمیاد، قطعا کوتاهی نمی کنم، مذاکره هم نخواهم کرد. یک کشور، یک ملت، اگه بخواد از سختی ها و موانع عبور بکنه، باید یک عزم عمومی و عزم همگانی در شکل بگیره برای ساختن و اصلاحات و بهبود شرایط زندگی مردم و شرایط عمومی کشور نیازمند عزم ملی است، مشارکت همگانی است. کشور متعلق به همه است به طور مساوی، سرنوشت مال همه است به طور مساوی، حق مال همه است به طور مساوی. همه هستن، کسی بر کسی برتری نداره و نباید داشته باشه. همه تصمیم بگیرن، همه همت کنن، همه قدم بردارن، همه باید. یه ملت مثل اقیانوسه، اگر خدایی نکرده یه لکه ای هم تو اقیانوس بیفته، اقیانوس اون لکه رو پاک میکنه و محوش میکنه. من خیلی امیدوارم و اطمینان دارم که آینده ایران آینده بسیار پیشرفته، مترقی، آباد، آزاد، متعالی و وضعیت زندگی مردم بسیار مرفه و پر از شادمانی، پر از محبت و دوستی و برادری خواهد بود. مشکلاتی داریم، موانعی داریم که باید از اینها عبور بکنیم و این هم باز نیازمند عزم همگانی است. به عنوان یک قطره ای از این اقیانوس زلال و بیکران ملت ایران من بررسی میکنم، واقعا همه حرفا رو میشنوم و اصلاح گوناگون خودم میشنم، ساعتها جنبه های مختلف رو بالا پایین میکنم که اگه بتونم کاری انجام بدم حتما با افتخار در خدمت ملت ایران خواهم بود. بعد خیلی با دقت، با مطالعه، با بررسی، من میخوام هر قدمی که برمیدارم کمک به مردم باشه، واقعا یه مشکلی رو حل کنه، یه گام جلو ببره. دعا کنیم همه که خدای متعال اون چی که بهترین هست برای ملت ایران و همه مردم جهان انشالله رقم بزنه و شماها و ما همه بتونیم در اون نقش مؤثر و مفیدی رو ایفا کنه. اما صدا و سیما هم خیلی زود جانشین آمنه ساعات ذبیح‌پور رو معرفی کرده. آمنه ای که بعد جوری توسط احمدی نژاد ناک اوت شده و فعلا مفقود الاثره.
صدا و سیما از یه مجری دختر رو نمایی کرده که وقاحتش همه رو به یاد روزهایی انداخته که آمنه به جای هتل‌های نیویورک توی دستشویی صدا و سیما مشغول بالا رفتن از نردبان موفقیت بوده. پیرو به این خبر میخوام یه صحبتی رو داشته باشم با آقایون جامعه شناسی که در مورد مسائل گوناگون خیلی خوب نظر میدن، راجع به مسائل مختلف جامعه صحبت میکنن، اما نمیدونم چرا در مورد حضور 10 میلیونی مردم برای وداع با رئیس جمهور ساکتن. مگه وظیفه جامعه شناس دیدن همه جامعه و تحلیل کنش‌های اجتماعی نیست؟ دلم میخواد اینجوری اینجا بگم که جامعه شناسان عزیز، ای کاش که رشته دانشگاهی شما هم مثل پزشکا که قسم پزشکی میخوردن بود که بخشی از جامعه رو نادیده نگیرید و حداقل به شرافت حرفه‌ای رشته‌ای که به دانشجوهاتون درس میدین احترام میذاشتین. این وسط ملکیان ها و امثال ملکیان علاوه بر شرف حرفه‌ای متاسفانه ادب رو هم باختن. این خبری بود که حتما میخواستم امروز به شما بگم. در جریان باشید که خیلی ها خیلی وقتا یه بوم و دو هوا هن دیگه، یعنی هر آنچه که صلاح بدونن رو بزرگ میکنن، 4 صفحه در موردش مینویسن، ولی این اتفاق و این جمعیت رو نادیده میگیرن و میزنن به خرابات شام و راجع به چیزای دیگه صحبت میکنن و این وسط خیلی وقتا ادب رو هم متاسفانه میبازن علاوه بر شرف. بسیار عالی.